چرا سیگار میکشیم؟ جواب خیلی از بچه‌ها این بود که من عادت کردم به سیگار کشیدن. سیگار کشیدن تمرکزمو میبره بالا. وقتی عصبی میشم مجبورم سیگار بکشم. سیگار کشیدن بهم انرژی میده. آیا واقعا این جوابا منطقی هن یا توهمی هن که ما تو مغزمون ساختیم از سیگار؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز دوم چالش ترک سیگار. این جلسه تکمیل جلسه دوم دوره است که دیروز منتشر شده و بهتون پیشنهاد میکنم قبل از اینکه این جلسه رو ببینید برید و روز دوم دوره رو ببینید و بعدش بیاین سراغ این جلسه. همینجا یه کار از همتون میخوام، حتما چنل یوتیوب رو سابسکرایب کنید، حتما زنگوله بغلش رو بزنین که نوتیفیکیشن براتون بیاد وقتی دوره منتشر میشه و از همه جلسات دوره استفاده کنین و در پایان دوره بهتون قول میدم که سیگار رو برای همیشه میذاریم کنار. امروز روز فوق‌العاده مهمیه توی دوره. بهتون پیشنهاد میکنم تا آخر این ویدیو رو با دقت نگاه کنید. جواب سوالاتی رو میخوام بهتون بدم که داخل مغز خیلیاتونه و با گوش کردن این ویدیو مغزتون میگه بوم و یه انفجار فکری توی مغزتون ایجاد میشه و باعث میشه گره های ذهنی که سالها خودتون توی مغزتون ساختین و درست کردین و پرورشش دادین از بین بره، باز بشه و راحت‌تر و قشنگتر به سیگار فکر بکنین و مسیر ترک براتون فوق‌العاده آسان‌تر بشه. خب پرقدرت و پر انرژی با دقت بالا بریم سراغ این جلسه. چرا سیگار میکشیم؟ این سوالیه که بیس و اساس این دوره رو تشکیل میده. به جای سوال قدیمی و مسخره‌ای که توی دوره‌های دیگه ازتون میپرسن که چرا نباید سیگار بکشم، که هممونم دلیلشو میدونیم، دندونامون زرد میشه، ریهامون از دست میدیم و غیره که اصلا ما وارد این بحث نخواهیم شد. اینجا وجه تمایز دوره ما با دوره های دیگه است که ما به جای این سوال مسخره میایم این سوال مطرح میکنیم: چرا سیگار میکشم؟ چرا احساس میکنم نیاز دارم به سیگار کشیدن؟ سیگار کشیدن چی به هم اضافه میکنه؟ واقعا سیگار کشیدن چیزی به همون میده یا همش توهمه؟ خیلی از بچه‌ها جوابشون به این سوال اینه: 1. سیگار خستگیمو برطرف میکنه. واقعا سیگار خستگیمونو برطرف میکنه یا نه؟ اگر واقعا سیگار خستگیمونو برطرف میکنه، پس چرا وقتی خسته نیستیم هم میریم سیگار میکشیم؟ اگر واقعا اینجوریه، خب کسایی که به صورت زنجیره‌ای دارن سیگار میکشن، روزی 60 نخ، 70 نخ، 80 نخ، خود من که روزی 60 نخ سیگار میکشیدم، خب هیچ وقت نباید احساس خستگی میکردم. غیر از اینه؟ خب شاید الان با خودت فکر کنی که نه، سیگار یه انحراف مغزی ایجاد میکنه. اون تایم که خسته‌ای برای چند دقیقه مغزتو آزاد میکنه، مغزتو منحرف میکنه و از خستگی دور میکنه. تا اینجای کارو داشته باش. جواب دومی که بچه‌ها دادن اینه: سیگار باعث میشه ما تمرکزمون تو کارا بره بالا. اینجا میرسیم به یه تضاد. ما تو سوال قبلی گفتیم که وقتی خسته ایم سیگار باعث میشه مغزمون منحرف بشه و از اون مسئله و از اون خستگی دور بشیم و احساس اوکی بودن بهمون دست بده. تو جواب دوم گفتیم که سیگار باعث میشه ما تمرکزمون تو کارا بره بالا. یه ماده چجوری میتونه هم باعث حواس پرتی بشه هم باعث تمرکز تو کارا بشه؟ یه ماده قطعا نمیتونه این دوتا کارو با هم دیگه در کنار هم انجام بده. دوست من، هیچ ماده‌ای تو طبیعت وجود نداره که بتونه در آن واحد دوتا کار متناقض رو با هم دیگه انجام بده. اگر واقعا سیگار باعث رفع خستگی و تمرکز توی کارا میشد، افرادی که سیگاریان باید تمرکز بیشتری تو کارا داشتن و باید هیچ وقت خسته نمیشدن. واقعا اینجوری نیست.
اگر سیگار واقعا باعث تمرکز میشد، خب مشاغلی که تا تمرکز زیادی نیاز دارن، فرضاً تو بازی‌های شطرنج باید میگفتن سیگار کشیدن آزاده. تو اتاقای عمل باید سیگار کشیدن آزاد بود. باید میگفتن آقا برید سیگار بکشید که موفق بشین تو کارتون، که اون عملکرد و کاراییتون به بهترین نحو ممکن ارتقا پیدا کنه. غیر از اینه، پس سیگار کشیدن نه باعث رفع خستگی میشه، نه باعث تمرکز تو کارا میشه. این یه توهمیه که ما سیگاریا تو مغزمون کاشتیم، پرورشش دادیم و بزرگش کردیم و دیگه شده جزوی از باورها. ولی همینجا متوجه شدیم که این باور یه باور کاملا غلطه و لطفاً هم مغزتون پرتش کنید بیرون. میریم سراغ تناقض بعدی. جواب سومی که خیلی از بچه‌ها دادن این بود که سیگار به ما آرامش میده. وقتی تو موقعیت‌های استرس‌زا قرار میگیریم، یه نخ سیگار که میکشیم آروم میشیم. اگر اینجوری بود همه افراد سیگاری قطعا باید آرامش بیشتری داشتن و آرومتر بودن نسبت به افراد غیر سیگاری. اگر اینجوری بود قطعاً خلبانا، قطعاً کسایی که تو برج مراقبت دارن کار میکنن، کسایی که شغلای پر استرس دارن، مجبورشون میکردن سیگار بکشن. نه اینکه جزو تستی که از خلبان میگیرن اینه که نیکوتین، الکل و مواد مخدر مصرف نکنن. و اما بریم سراغ تناقض. جواب چهارمی که بچه‌ها میدن اینه که سیگار کشیدن به ما انرژی میده. صبح که از خواب پا میشیم، فسیم، بیحالیم، خوابالودیم، یه نخ سیگار که میکشیم روشن میشیم و شروع میکنیم به فعالیت کردن و به سمت هدفمون حرکت کردن. خب دقت کردین جواب 3 و 4 که بچه‌ها دادن چی بود؟ جواب سوم این بود که سیگار توی شرایط مختلف به ما آرامش میده. جواب 4 این بود که سیگار به ما انرژی میده. یه ماده چجوری میتونه هم باعث آرامش آدم تو شرایط مختلف بشه و باعث آروم شدن آدم بشه، هم به عنوان یه محرک عمل کنه و انرژی آدم رو چند برابر کنه. اصلا همچین چیزی شدنی نیست. یه ماده در بهترین حالت میتونه یکی از این دوتا کار رو انجام بده که از نظر من سیگار هیچ کدوم از این کارا رو انجام نمیده برای ما. استرس زاترین دوره زندگی میدونین کجاست؟ دقیقاً بین 3 تا 7 سالگیه که بچه‌ها چیزای جدید خوندن، نوشتن، اشیاء جدید، جاهای جدید رو یاد میگیرن و مفهوم جنگ، ناامنی، بیپولی، فقر، ناامیدی رو میفهمن. و این دوره پر استرس ترین دوره زندگی همه ما بوده که ما بدون سیگار تونستیم سپریش کنیم و تموم بشه و بره جلو. الان به سیگار نیاز داریم؟ نه عزیز من، ما برای کنترل استرسمون به سیگار نیازی نداریم. مثل این همه آدم غیر سیگاری که استرسشون رو کنترل میکنن، دارن شرایط زندگیشون آروم میکنن، دارن به سمت هدفاشون میرن، کار میکنن، فعالیت میکنن و هیچ نیازی به سیگار ندارن. پس لطفاً این توهم از مغزتون دور کنین و پرتش کنین بیرون. و اما جواب 5 که بچه‌ها دادن اینه که ما سیگار رو واقعا دوست داریم. برای کار کاملا لذت بخش از نظر ما. من توی دوره دوم 2 تا سوال گفتم میپرسم از همچین افرادی. 1، اگر واقعا سیگار رو دوست داری و بهش علاقه داری، چرا به عزیزانت معرفیش نمی کنی؟ چرا نمیری به بچت بگی عزیز من این کار یه کار کاملا لذت بخشه، یه کار کاملا عالیه که تو میتونی تو زندگیت انجام بدی، یه تجربه قشنگه، برو تو هم سیگار بکش. چرا این کار انجام نمیدیم؟ چون میدونیم سیگار مزخرفه و سیگار لذت بخش نیست و فقط برای این که دور شیم از این فضایی که بخوایم بریم به سمت ترک سیگار، بخوایم یه قدم مثبت تو زندگیمون برداریم، میایم این جواب مسخره و غیر منطقی رو میدیم که سیگار رو دوست دارم.
اگر واقعا سیگار رو دوست داری، با این طرز فکری که آقا 5 سال 6 سال 10 سال 15 سال 20 سال 30 سال سیگار کشیدی، با این علمی که امروز داری برگردی به اون روزی که اولین نخ سیگارتو خواستی بکشی، باز لب به اون سیگاره میزنی یا نه؟ مگه دوست داشتنی نیست؟ باید بگی آره. چرا جوابی که تو مغزت اومد این بود که نه، به هیچ وجه. عزیز من، خیلی از کارا لذت بخشه، خیلی از غذاها خوشمزه است، خیلی از کارا باحاله و باهاش حال میکنیم. چرا دائما اون کارا رو انجام نمیدیم؟ من عاشق کوبیدم، ولی این باعث میشه که هر روز 20 سیخ کوبیده تو جیبم باشه، با خودم حملش کنم هر وقت حال کردم بخورم؟ اگرم این کارو بکنم، روز اول نه، روز دوم نه، روز سوم ازش خسته میشم و بیزار میشم. تجربه‌ای که خیلی‌ها تو زندگیشون داشتم، تو یه هفته 10 روز 2 ماه غذای بیرون بخوری، عاشق غذای خونگی میشی، دلت برای غذای خونگی تنگ میشه، دیگه حالت از اون چلو کبابه، حالت از اون پیتزا به هم میخوره. پس سیگار کشیدن لذت بخش نیست واقعا. و ما اعتیاد داریم به سیگار و این اعتیاده است که مجبورمون میکنه سیگار بکشیم، روزی 20 نخ، 30 نخ، 100 نخ. لطفاً این فکر رو از مغزتون پرت کنید بیرون. سیگار به هیچ وجه لذت بخش نیست و به نظر من نفرت انگیزترین کاریه که یه انسان میتونه با خودش بکنه. نفرت انگیزترین بویی که یه انسان میتونه به خودش و بدنش هدیه کنه، بوی نفرت انگیز سیگاره. این کارو نکنیم با خودمون. جواب شیشمی که بچه‌ها دادن اینه که ما عادت کردیم به سیگار کشیدن. ترک عادت هم موجب مرضه. ببینید دوستان، ما تو طول زندگیمون به خیلی چیزها عادت میکنیم و از دستشون میدیم و عین خیالمون هم نیست. مثلا تو توی خونه ای داری زندگی میکنی، سر سال بلند میشی از اون خونه، میری یه محله بالاتر، میری 2 تا خیابون پایین تر، اذیت میشی، ناراحت میشی، سرخورده میشی. یا مثلا تو الان سوار یه ماشینی هستی، مثلا پرشیا، میری این پرشیا رو میفروشی، اپتیما میخری، اذیت میشی، ناراحت میشی، سرخورده میشی. تو مگه به اون پرشیا عادت نکرده بودی؟ چرا اذیت نشدی؟ تو مگه به اون خونه عادت نکرده بودی؟ وقتی عوضش کردی چرا اذیت نشدی؟ به نظر من ترک عادت وقتی موجب مرضه که ما چیزی رو از دست بدیم، نه اینکه چیزی رو به دست بیاریم. تو اگر یه خونه 100 متری رو بفروشی بری توی خونه 30 متری، بله اذیت میشی، دلت برای اون خونه 100 متری تنگ میشه. تو اگر BMW رو بفروشی بری پراید سوارشی، بله اذیت میشی، ناراحت میشی، سرخورده میشی، حالت خراب میشه اصلا. ولی وقتی برعکسش اتفاق میفته، هیچ حسی بابت این که اون عادت باعث شده من الان ناراحت بشم دیگه نداری. اینو میخوام بهتون بگم، شما با ترک کردن سیگار خیلی چیزای مثبت به دست میارین و چیزی رو از دست نمیدین. به خاطر همین اینجا این مسئله دیگه کار نمیکنه. شما با ترک کردن سیگار تو خیلی از جنبه‌های زندگیتون اوج میگیرید و میرید بالا. خیلی چیزای قشنگ به دست میارین که اصلا الانی که دارین سیگار میکشین تو مغزتون نمیگنجه. من این حسو تجربه کردم. بچه‌ها بالای 200,000 نفر از بچه‌هایی که اومدن و ترک کردن دوره رو این حسو تجربه کردن. پس لطفاً این فکر رو نکن. سیگار عادت نیست، سیگار اعتیاد به ماده خبیثی مثل نیکوتین. جواب بعدی که بچه‌ها دادن اینه که سیگار بهمون حس اعتماد به نفس میده. دوستان گذشت اون دوره
که یه نفر سیگار میکشید همه میگفتن او چقدر خفنه، این چقدر مرده، این چقدر بزرگه، این چقدر پرستیژ داره، این چقدر اعتماد به نفس داره. تموم شد اون دوره. الان سیگار کشیدن یه کار ناهنجار اجتماعی شناخته شده. برای همین تو طول روز 20 جا تابلوی سیگار کشیدن ممنوع رو میبینین. الان توی این دور و زمونه کسی که سیگار میکشه از دید کسانی که دارن نگاش میکنن یه آدم کاملا بی اراده، یه آدمی که برای خانوادهش ارزش قائل نیست، یه آدمی که برای سلامتیش ارزش قائل نیست، یه آدمی که سلامتی دهان و دندونش رو فروخته به سیگار کشیدن نمایش داده میشین. گذشت اون زمون. به خودتون بیاین. سیگار کشیدن اعتماد به نفس نمیده به آدما. اصلا چجوری میتونه سیگار کشیدن باعث اعتماد به نفس آدمو بشه؟ وقتی تو طول روز بابت هر سیگاری که داری میکشی خودتو داری سرزنش میکنی که من چرا درگیر این لعنتیم، چرا من انقدر بی اراده‌ام که نمیتونم اینو بذارم کنار. این حس، این فکر روزی 20 بار انجام دادنش باعث میشه اعتماد به نفس شما بره بالا؟ نه. خب قطعا نمیتونه اینجوری باشه. گول این فیلم ها و سریال ها رو نخورین. جوری سیگار میکشه که تو فکر میکنی که واو سیگار کشیدن چقدر جذابه. کم کم وارد بحث شستشوی مغزی خواهیم شد. این مباحث باز میشه و اصلا یه دید قشنگی نسبت به این قضیه میگیرین. انقدر مغزتون پخته میشه که اصلا دیگه این فکر به مغزتون خطور نمیکنه. الان فقط بدونین سیگار کشیدن هیچ اعتماد به نفسی بهتون نمیده و باعث میشه اتفاقا آدم بی اعتماد به نفس تری دیده بشین توی جامعه. و بریم سراغ جواب آخری که بچه‌ها میدن. من سیگار نکشم چی کار کنم؟ سیگار رفیق قدیمی منه. سیگار رفیق روزای تنهایی منه. عزیز من، کدوم رفیقی که واقعا رفیقت باشه و نارفیق نباشه به مرگ تو راضیه؟ به این که جوونی تو بگیره راضیه؟ کدوم رفیقی این شکلیه؟ من کاری با اون دست از رفیقایی که ادای رفیق بودن و در میارن ندارم. من با اون رفیقی که جونش برا تو میره دارم میگم. کدوم رفیقی دلش میاد جون رفیقشو بگیره؟ این حرفای بچگانه رو از مغزتون بندازین بیرون. سیگار نکشم چیکار کنم؟ سیگار نکش، ورزش کن، برو هیکلتو بساز. سیگار نکش، برو کار کن، پول در بیار. سیگار نکش، برو آب میوه بخور، طعمای جدید رو تجربه کن، سفرهای جدید برو، حال کن، عشق و حال کن. سیگار نکش، برو بشین یه فیلم سینمایی ببین. حالا طعم این که یه فیلم سینمایی رو از اول تا آخرش کامل ببینی، وسطش هوس سیگار نکنی یا پا نشی دوبار قطعش کنی بری بیرون سیگار بکشی، چشیدی تو زندگیت؟ چند سال طعم واقعی غذاها رو نچشیدی؟ بابا این سیگاری که میکشی بعد از ترکش متوجه میشی اون غذای مورد علاقت که الان باش داری حال میکنی طعمش 100 برابر لذت بخشتر میشه وقتی سیگار نمیکشی. وقتی اون تلخی نیکوتین، وقتی اون غبار نیکوتین روی زبون تو حلقت بسته نشده. تو سیگار رو نکش، خودت میفهمی باید چی کار بکنی. انقدر کارهای قشنگ پیدا میکنی که اصلا دیگه طرف سیگار کشیدن نمیری. اصلا از بوی سیگار کشیدن حالت به هم میخوره. سیگار تبدیل میشه به نفرت انگیزترین چیز، به نفرت انگیزترین کاری که میتونی تو زندگیت انجام بدی و از این بابت پشیمون میشی که چرا این همه مدت وقتم و هزینم و فکرم و سلامتیم و دود کردم با این لعنتی و چرا زودتر با این دوره آشنا نشدم؟ چرا زودتر سیگار رو ترک نکردم؟ در جواب این سوال که چرا سیگار میکشیم هزاران گره ذهنی وجود داره تو مغز سیگاریا. لطفاً زیر همین پست کامنت کنین گره هایی که هنوز توی ذهنتون هست و باقی مونده. سعی میکنم هر جلسه از دوره بیام حداقل به یه دونه یا 2 تا از این گره ها اشاره کنم و حلشون کنیم تو مغزتون.
ولی جواب اصلی که میتونم بدم بابت این که چرا سیگار میکشیم و چرا افراد سیگار میکشن، به نظر من منطقی ترین جوابی که میشه به این سوال داد اینه: 1. اعتیاد به نیکوتین. 2. شستشوی مغزی، که توی جلسات بعدی در مورد این دوتا موضوع مفصل با هم بحث میکنیم و بازش میکنیم و کلی مطالب جذاب توی دل این کار هست که اصلا شاید تا حالا بهش فکرم نکردیم. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقتی که گذاشتین بابت این دوره. بازم ازتون خواهش میکنم لطفاً کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، لطفاً زنگوله بغلش رو بزنید و لطفاً یه سری به پیج اینستاگرام ما به آدرس سیگار سیاه بزنید. ما یه سری چالش توی پیج اینستاگراممون برگزار کردیم که حدوداً هر کدوم 25 روزه. چالش اولی که برگزار کردیم در مورد همین موضوع، گره‌های ذهنی که توی مغز هر سیگاریه. و هر روز یه ویدیوی کوتاه چکیده در مورد همین گره‌ها صحبت کردیم و بازشون کردیم. و نکته آخر این که دوستان، حمایت شما در حد همین سابسکرایب کردنه، در حد همین فالو کردن پیج اینستاگرام، در حد همین کامنت گذاشتن، لایک کردن پستا، فرستادن برای دوستاتون به من انگیزه و انرژی بیشتری میده برای ادامه دادن و دلمو گرم میکنه که دارم وظیفه اجتماعی که به گردنم هست دارم به نحو احسنت انجام میدم. ممنون از همراهیتون، به امید سلامتی همه مردم جهان. مخلص.